آرزو منو بیرون کرد. سلام، خوبین؟ من داداشم رفته بود بیمارستان دیگه، منو فرستادش. خیلی ما دادران نداره با استرسیات وارد کنی چه صفت؟ یه خواهی بچه‌هاش موردن استرس. بچه‌ها نیاز هستید. کجیشو؟ بعد وقتی بیت ساعت یا تمام عملیاتی که وقتی گوش به حرفمونی جاتی دیگه بچه‌هاش نیاز هستید. شطبونی خانم رو عمل کنی؟ شطبون. وای رخت. شکی گو. أنا باید چند تلفظ رو چند تلفظ خودی خود مقصری آرزو. هیچ غلطی نکردم. خودی خود مقصری هیچ کاری هم دست بنیام. بینی همه راه نمی‌رسی. چیزی مقصری خود. چه صافت خودی همون هیچ کاری به خیلی داشته. اتفاقا همون رو تناروزی میشیم بیچاره خیلی داشته. خوش بسیار دیوار ساسی الشی شاشانی خوابیده. رو میلیارد به تو راحت مثلا در نهنده میگی چه شری خو. دلو خواست دل میخواد. بگو من هم دونم صبر کنم صبرت کن. غلطی می‌کنی. دونم صبر کنم صبرت کن. خود بچه‌ها مشکل بچه‌ش میره میخواد. ببین شما من چی؟ بونا چیزی گم. چی تا بسی؟ مخی چی نبی چی مشکل داشتیم تو ایت نمی‌چیدی. ها بچه مشکل داشتیم. چه مشکل نباید بگی. بعد سال پیش بچه‌ش همیشه مورد اشش شده نه من فرانسه زومت. چه صاف. ها. تو فرانسه یای بتری. تو عوضی آشغال یای بتری. تو پنبه تو. وای رخته. جان تو فقط چه صاف. أنا أصلاً خودي خامة. ما تشعص. خمسة شو كنت نسوي؟ ما تشعص. ريختي. لا بشتيمو. بشتيمو. بشي. روانی. لكن فقط دعاء كي بلا بس بتاعش نقول. الان نبرجرده. دنیا چه؟ دنیا چه چه؟ دنیا چه چه بلا بس. تو ما تقسیم منو. ما دست چه؟ ما دست چه؟ نیاز شدی نه. دست کدام؟ چه صفت؟ چه؟ سعی بعد ما حرف می‌زنم. سعی بعد ما داد بیداد می‌کنم. دلخواست چی خواهم زنی؟ سعی بعد ما. بعد سعی بعد که گفت نیخوام برام نبود چیزا گوشم می‌جوری. آقا نیخوام برام باتیو. باید بخی. تیه بعد نه تیه بعد نه دیگه بنتیو بنومتیو اصلا بگیرم. ولی سامس کیافه تربیت اصلا حالا من به همین خیلی وای رختی. چه صحبت دیگه تقصیر منه بچه خیلی نیواسته تیوتی فیلمی براده چه؟ باش تقصیر همین یه نفس تاپاسی چیکار بخونه ما از موقع چی هم بخونه ما اونه ما همه دارم بحثی براده همین نبی حتی زندگی نبی چیزی اصلا نبی کونه زندگی دارم اون زندگی تو کاری همین زندگی آیا رخ آقا دلو میخوام خوب با چی من چی کردم دل میخواد دل میخواد گفتم برو نبود یه برو اصلا میخواد برو نبود برو اصلا میخواد کار خوبی میکنم میتوزی کار خوبی میکنم میتوزی
کار خود سلمو بگی زندگی درست خوابیدار چرا خاطر واسه حتی نیست من چه پدر سرم برده چه صافت نیست رو من عاشقا خدیجه خیلی چه می‌کنی؟ الان خیلی چیزا بعد باید یه بسیار خوبم باید چیزی رو بگم چی طرف مزه هر چی من سهر مزه یه خواهم میشتو خیلی توفیق چیه؟ میشه تیگم چه صفت زنکینه اما هم حسنه خوی دفعه نبرگردم بیو چی توانت تیگم اگه هم هست نه با تو برو بدم شو که به دست سرده چه صفت ایسا مواد مستقیده هیچی که بسی تا هیچی که بسی ایده داره چه خست همیده و بچه بوده بوده شوربه بلبه Sizin korku ne oluyor? Ne? بطت دي خاونا ما تميز كده بطت هونيتي كوبي أقل تلمي خاونا ما دي خاونا ما تميز كده بطت رابي ده المشكلة دي بس إيش تعمل غير خدي زي البي أصلا ده زين كون زين انتظار دارم ده صبحت خیزم مزاحمه با خوش کار لکنه سيسي مزعج نمیشه اصلا مدیرم میخوام اینو واسه مدیرم میخوام اینو واسه برای شيء يعني مش هو سيسي مزعج نمیشه بس تدي خاونا ما دي مني خلاص هونيتي تبي تقدري خبره دايتو أي بجاه هنگی چقدر میگوده چه صافه شيدا آقا دونه يعني خلاص تدي خاطر موت بعد يعني خلاص تکلیف نرات برات خيافه مهونه بدی خاونا ما تمیز نکنه لباسات که تبین خدا تا برو ناریه لباسش هم این فرسته بود لحظه ما آرام بشیم يلا مثلا اشاره کنید که همراه کنم مثلا بس شو مگه بطاطس زور میاد خیلی استاد چی رم خیابون ها چی رم خیابون يقام بمارسان تخدز لا تبغى خيابون بيسوي هذا چی تخدز قلعت چیه دیگه خدید زدید دیگه قلبی خبرت داشت بوی انا من ليش تبي دار بري بدار اخي لا يزي بيد تشنا جاي واس كمان انا مثلا خبرت لك تصرف مثلا خبرت لك تصرف زينه میخوام را
تیسرای میزنم غلط شد. خانم تیسرای میزنم باید بیختی فمن نزل قصيدة نه دارم بدیم آرزو دی هیچی منی بود من اصلا بدم بدیم همه اینا دارم حرف نمیتی زدم میخوام جان کنم میخوام باز کنم من حرف نمیتی آقا میخوام رفت خدیجه چی تو با چی عوافش خدیجه عوافش چون نیستی گفت نه میخوام تو خدیجه باید میخوام من اینو باید داره اصلا آقا خیلی چه سود داره خیلی چی کسی خلاف چیشی الان خیلی چی که شما نیکی ناسی ها پیرمرد خواهد ترسید برای بعد بقیه پیرمرد هر چی تو صحبت نکن من نگفتم تو بس صحبت نکن من نگفتم حرف نزن هیچی مگه صدا بدن نیست اصلا میگه بلا مش خد أبزي سنيو أنا أحسابي لسه واصل بله ما نخزن شو نخزن شو اصلا زدی شو برو زارت آقا نیزی رو برای برای چی نو زوری کوبیت سر سر من بیت نه اصلا آقا درام نخواهد سقط خدام برو انت چه دیکو يعني خبره آقا آقا درام نخواهد خیلی چرا بهش خدیجه الصفا يقول ني خبره تزني فهم ما من بخير نيخا بس ما من زينته تي انا اساس نيم انا شيء ما من بخير الريح بس خلي بيتهم زينته كبشيتي كبشي اصلا ما بيش تاخذ مكه يتزايد بس جاي تميز يجي متابعهم بيني بين انا بتيجي لا اجل ما تجي تبيون توست تجي الريح امزي لو كان زي تشيكن الزيوت وای به نماد ای جای کسیب بیه اونی خواهم بیمارستان خواهم داخل دادگاه سرباز بیارم چه صافت از شکایت که ازارات به بگیرس چی تو بلر سری ما بود بدی سی اصلا نگو فقط سیشه ما بود باش من برای داخل چیزی شک نکنم با من باش دیگه مثلا تو نفهمی یا خود زمین نفهمی ما با تو نیستم ما نگاه فیلم چه صحبت سری خیلی بفهمی تو من وظیفه ما انجام میدم تو غلط شدی خدا یعنی تو بچه برو مدرسه برو مدر چه صحبت اوسه جوش میریسه خوش برو مدر بتیکم اوسه خوش میریسه جوش برو مدر عبارت خاطر بگیم کارت قلم میکنه فقط یاد پاتا تو بگو نمیدم واسه سیل بگو چه صفت روانی
آرزو منو بیرون کرد. Let's go. چه صفحه سپراتور چه سارا؟ صفحت لا تبي أنا خليجة. رئيس الموضوع من just صفحت. جناب سرمان من مثل نسید گفتم الان همه چیز نسید گفتم این کثافت عوضی و زینه و بسن نون آسیب و مینا نداشت نه آسیبش وارد بیان الان بیمارستان زدن حالا وقتی چی با مثلا چه آسیب داری؟ مادرش داری شاید چه مثلا دولت چه مثلا سیسیش نخواه که تو دادار که ما آسیب نداشتم سکو تاسیب بگو یه زینش قبل از زینش که نه یه HBD داره که 2 ساعت بچیانش مرده چه ساعت یه بچیانش مرده الان مثلا استحموس مرده اون بچیانش چی میره ایسه بنا حالا چرا شو بینه خواهش رو بچیانش مرده باش اینا میره ایسه یای با ایسه یای تقصیر بره پا تقصیر بره بچیانش مرده پا تقصیر بره خود بچیانش بگه چه صفت از موقعی تو تا نمو میبونه میگه روز خود نشون درک نراشی به خاطر خریده بیم و به خاطر منه به خاطر خریده بیم به خاطر منه چه صفت اصلا چه تیگه بونه ما خود صدایشه چه مستقباسی پاترونی بونه ما نه ما این چناتریه چی دست خد زنانه چی خد باید چی که باید رخته مصطفی قشنگ دایانو بگو باید میگم حرف زده حرف نه تعال حرف نزد سلام سلام الان میزینم 2 روز تا حالا به زن بسن بعد داخل بیمارستان ما الان با خدا حال شو خیلی هم و خیلی هم بزنم خیلی نوتش الان ما چه کنم ما چه الان تقسیم من تقسیم چیه با خدا همه تقسیم آقا سکر آقا حرف کردی یه الان مثلا شکایت شد الان طرفی خیلی آقا تو آقا اساس شکایت من اصلا من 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 اینو هیچ کسی میشه میناره چه خیلی به چشمون خاموش نگو بوان چی داری چی ما اون رو دست وقت چنان را خیلی خشن شده هیچی باش نشده همون جوری که صفتش شده میگم یه روز چرا تو بس سلامت چون گوشت بالا سرش بی اصلا باش اصلا شما نزدید چه ایولی رفتم ممالش خوزه شو رفتم چه صافه چی گفت خطا خورد چی دستش مقصد چه صفه معلومه کار همچنان میرم باش باید بیا میشه سلام بیا اظهارات ما نه هر حرفی که من دارم قشنگ بگین حرفی از موقع اینجوری نکنه تایید پاس کنید داخل خود خیلی چیزا ثابت کنی ها بذارش کنم من خودخانه چه صفت قده چه صفت سنیو یادش نمیشه خود مدرسه دیدم لا سلام با خدا قسم دکتر و محمد دکتر آوردم بالا سر زینم هیچ مشکلی نبود گاو اصلا نباید استرس بهش وارد بود نباید کسی زیاد اذیتش کنه اصلا این نباید فقط با هم آرام اصلا با این رفتن هیچ اصلا دیگه این زینه هم برای 2 روز به جای خودت کاری بزرگ بیا میخواهی چرت به تعبیرش بدی یا چرت به علشتش بدی یعنی خیلی روانی بیاریم نزده که یه هر چیزی بیرون کنه یه هر چیزی همه چرت به حرفت منه باور کن سکو یه زینش من همیشه تایید پاس کنید سکو یه زینش بسیارش مشکل داره سکو آخرش هم میدونه آنی چه صفحه جایی هم میگیره جو بسیاری 2 سال پیش مورد ارچه شده من بنای فرانسه این سر بسیاری ایمیره نیاز هستی خواهشش هم بنای آقا به هیچ چش نچرد آقا این فعلا شکایت نشید کارت نداری یه قلعه شکایت داشت و چند شکایت داشت من شکایت نشید سیزده سیزدهش تو بودی میدراره برای سال سیم بالا نبا کارم میذارم چه صفت ایگو حسین که قشنگ خیلی اصلا هیچ مقصدی نداره اینو اگه چی با شکایت شده دیگه اینو چشم پیای مناره میگم بس سواسی بالا نبا من الان حتی میاشم تاکتای باز ها همین با حرف ما تک قشنگ می‌نویسی
چی بدلی الهش شکایت شد واسه چطور تا بعد چطور بس چطور بس یه زمان تو سیتی بود اشتاق نای بنای بهش برو آقا این زیننده این اصلا ما آرامش داشته بومونی اون خدای نمیشه بلاگاز چی تا با حرف بزنم الان معلوم نیست دکتر اومد و میگه که اصلا استرس زینت خوه نه با حرفی بزنه باید چشم بگیری الان معلوم نیست من اونو میگه خانم و زینم گفت چه خدای نمیشه بلاگاز الان حالش بده می بیمارستان به سه بستگی حرف من بنیز و قاضی میگه من نگیس پرونده خاطر تشکیل میخوام نیست هر حرفی چه بنیز چی دوان حرف من نبریز شیوه زیگری اولش قشنگ تکو این نظر زنده میرن خراب شده بعدش اگر بچه دای منوش ما براه نمیبوش واسه داریش واسه بچه جز درش هلای صدا تو چشم میریزن تکو حرف تصمیم بگیری هر بخاری اضافه کسی قلب چی بگی؟ الان بریم جد تو ما طلبکارو بیتی ما طلبکارو بگی خب تو بگی کاری میکنی حالا حرف ما داریم کار چونی من کاری کردی حرف ما قشنگ نیست بگو حرف ما قشنگ نیست یه زینا خود بدهیش خودت که آسمایش چند ایمال دو زیاد سال پیش بسیرش مشکل داشته بسیرش نیواز نستیش الهی ناشبنایی هم این پراستن باشه الان بسیرش مرد ناشبنایی من زیده چند برش بزده یه چی با فایده تره تا نمیشه دارم شوید بخشی وقتی میره تیریز خداوند حسیده هم نخواه دیدی خوشی کنی مثلا خوشی کنی میزنه چرا شکار کیچی چرا شکار کی بعد آبرو کنه بالا باشه تو مصطفی زای شکار کی بسیاری کنه تقصیر ما باید چه ناتریه چه صفت تقصیر چی تقصیر خیلی باتریش الان کار انا رو کسی گیسینو تا پیش الان مثلا کسی دیگه برای میخوام کدوم مقصد من همیشه هستی میره تا بازی رو دیگه واقعا خود تشخیصی باید خیلی مقصره ده واقعا خود تشخیصی آی سعودش کو ازش آره من همه چیزی می‌دونم حالا یه کار بازی رو اکو بشی بیا کبرا باید اخلاق دیگه ولی تو خوشی کنم چه صفت با این کارت مالوش مقصد الان الان من رسید بشی ده باید سده بشی آی سعودش می‌دونم حالا یا تا بازی رو ولی با این وقتایی که داره پیدا نمیشه خودی دیونه دیونه بعدا با شاخ داشته بود دنبال مونتاژ من الان نمی‌شم مثل حرف ما نوشتم چیزی قلم نداد هر حرفی بده نمی‌فهمم من اصلا میدونم نه داغش من اصلا بتم بیمارستان بسته انت این قاضی ببین اصلا میدونی دونات زد دونات زد اصلا تو خیلی مرام نیست خیلی برام شما کار نکنید دیگه باز بخوام گوخری گیریست من هم تفکیل زمین جونوسی چی هم خیلی ثابت دیگه چه ثابت که باید مقصری خدا دنیا على تسمع تقولي بعد وقت ما تني بدبخت خلیزه بدبخت شما خلیزه بشی سرزان بشی اصلا اون زغلت خلیزه نبید بفیشه تیگم کو کار نارم بتم چه بگو دیگه بشی من دیگه بشی که مرجع تراش کاتشی خوان چه بود این آمرو ریزی کنی خودنی خوان مقصری انا مستقبل ما كده يلا فكره نار بعد ما فكره نارم ده چه صاف ما تقسیم رو بهتر خیلی میره تقسیم نه تقسیم چیه بعد تقسیم چه کاتشی دنیا حتی دیگه بشی تراش کاتشی بشی چی یعنی خیلی فرصه من دیگه بشی چی داری چی تراش کاتشی خواهد دلو علت چه خواهد تکو نیست رانیایی ثابت که چون یه چیش یه سیدره زن جمع رانیایی نیست ثابتش شده چه صافت انت حق نمیتونی با هم مثلا واسه چه سواری واسه اون دنسی چه صافت از روانی شیکان که چیه نمیشه شیکان بدبخت بیتای احمق بچه مستایی چی همه احمق نان خیلی خوشبختی چی بخواه شده بلو بلایی مون روانی
بید فقط بیا ازش کامله تو بشی کنم ایسی ایران مستازم شکایتی کنید سلام. شبتون بخیر. خسته نباشین. اگه که من اومدم اینجا دارم فیلم برداری میکنم به خاطر اینکه اینجا ورود آقایون ممنوعه، منو فرستادن که این فیلمو ازتون بگیرم. حالا چه اتفاقی افتاد واسهتون؟ اومدین اینجا چی شد؟ یه توضیحی برامون. بله خانم اپراتور، راستش دیروز به اینجا اومدم، بعد من اینجا بستری کردن، گفتن ممکنه بچه‌تون سق بشه ولی فعلا که معلوم نیست تا ببینم چی میشه. بله. من بستری هستم، فردا مشخص میشه که چی میشه. درست. انشالله که عاقبتتون خیر باشه. خیلی ممنونم.
چه اتفاقی میفته. انشالله که خیر. من دیگه باید برم پیش آقا احمد. امری نیست عزیزم. اینجارم چون که منطقه ممنوع است برای دوربین فیلم برداری، زودتر برم خیلی بهتره. خیلی ممنون. انشالله که عاقبت خیره. فعلا خدا نگهدار.